اگه سرفه کردن عذابت میده و دنبال یه ترکیب گیاهی فوق‌العاده قوی هستی، این ترکیب واقعا عالیه. سلام عزیزم، به پیج خودت RVMT راز و معمای طبیعت خیلی خوش اومدی. امروز یه ترکیب گیاهی رو که از 4 تا گیاه تشکیل شده رو یاد میگیریم که به بهتر شدن سرفه، اختلالات تنفسی و ناراحتی‌های ریوی خیلی کمک میکنه. ریه، معده و روده ها رو پاک میکنه و نرم کننده سینه است و خلط‌آوره. التهابات تنفسی رو تسکین میده و خارش انتهای گلو رو خوب میکنه. این ترکیب سیستم ایمنی بدن تو تقویت میکنه. تو این ترکیب از گیاه آویشن شیرازی استفاده میشه. آویشن شیرازی برای ناراحتی‌های معده خیلی خوبه و سرفه رو درمان میکنه. کافیه 3 روز و روزی 1-2 قاشق عرق آویشن رو توی استکان آب ترکیب کنی و بخوری. زوفا مهمترین و تاثیرگذارترین گیاه تو درمان سرفه است. عصاره زوفا آنتی اکسیدان‌های قوی داره که تحریکات و التهابات گلو رو کم و سینه رو نرم میکنه. شیرین بیان خاصیت ضد ویروسی و ضد التهابی داره و سموم رو از بدن دفع میکنه و باعث میشه سرفت سریعتر درمان شه. پرسیاوشان هم برای درمان سرفه خیلی موثره و خاصیت زیادی برای درمان مشکلات تنفسی و سرماخوردگی داره. عرق این 4 تا گیاه رو با هم ترکیب کن و روزی 3 مرتبه هر بار 1 استکان بخور. اگه عرقیجاتی که ترکیب کردی غلیظه میتونی با آب ترکیب کنی و 1 استکان بخوری. حتما به این نکته دقت کن که اگه بارداری یا داروی خاصی مصرف میکنی بدون مشورت با دکترت هیچ داروی گیاهی رو نخور. این ترکیب گیاهی فوق‌العاده عالی و موثره. کافیه یه بار امتحان کنی تا تاثیرش رو ببینی. اگه داروی گیاهی دیگه‌ای برای سرفه میدونی و تجربه‌ای توی این موضوع داری، ممنون میشم تجربت رو برای دوستات بذاری تا ما هم از تجربیات و اطلاعاتت استفاده کنیم. پیج RVMT متعلق به خودته و تمام تلاش من اینه بهترین ترکیبات و اطلاعات رو برای بهتر شدن سلامتیت بگم و از اینکه لایک و سابسکرایب میکنی ازت ممنونم و انرژی بالایی بهم میدی. از اینکه تا اینجا کنار من بودی و ویدیوهای RVMT رو برای دیدن انتخاب میکنی ازت ممنونم.